بسم الله الرحمن الرحیم. امروز به داستانی دیگه از داستان بانوان قهرمان صدر اسلام رسیدیم. بانوان برگزیده‌ای که شاگردان مدرسه نبوت بودند. ستاره‌ای از ستارگان آسمان هدایت، رهیافتگان و پرهیزگارانی رو که در عصر اولیه اسلام بودن. بله، این بانوی بزرگوار اسمش شفا بنت عبدالله عدوی هست. شفا بنت عبدالله عدوی. از همین اسم این بانوی بزرگوار شما میتونید تشخیص بدید که ایشون رابطش با طب و پزشکی اون زمان خودش هست. شفا یعنی درمان و با همین مضمون داستان ایشون آغاز میشه. نگاه کنید در آیات الهی و در احادیث نبوی به کرات اشاره شده که انسان باید هم صحت جسمی داشته باشه، هم صحت روحی داشته باشه، هم صحت عقلی داشته باشه و از هر جهت و صحت و سلامتی خودش رو بتونه حفظ بکنه. پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم در دعاها آموزش به ما میده، میگه از الله رب العالمین بخواید، صلی الله العافیه، از خداوند عافیت رو بخواید، سلامت جسمی، سلامت روحی، سلامت عقلی، از هر جهت. چرا که ایشون صلی الله علیه وسلم اینجوری میگه که فانه ما اوتی احد بعد یقین خیرا من معافات، یعنی بعد از علم یقین به حقیقت اسلام، بعد از آگاهی به حقیقت اسلام، هیچ چیز بهتر برای انسان نیست که انسان سلامت جسم و روح داشته باشه. بر همین اساس ایشون باز اشاره میکنه که ما سئل الله، خوب دقت کنید، از خدا خواسته نشده شیئا احب الیه من العافیه، هیچی از خداوند بهتر از عافیت خواسته نشده. اینی که صحابه وقتی پیش پیامبر میرن که به گمانم اگه اشتباه نکنه ابوبکر صدیق رضی الله عنه هست که از پیامبر میخواد که دعایی رو بهش آموزش بده، میگه اللهم انی اسالک العافیه فی الدنیا و الاخره. با یه چنین مضمونی، خدایا من از تو عافیت و صحت و سلامت و جسمی روحی رو در دنیا و آخرت میخوام. نقل شده اعرابی اومد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم، گفت یا رسول الله، بعد از نماز چی بخوام از خدا؟ وقتی نماز خوندم از خدا چی بخوام؟ ایشون فرمود سل الله العافیه، از خدا عافیت رو بطلب. پس ما لازم هست سلامتی جسم و روح خودمون رو در نظر بگیریم، سلامتی خرد خودمون رو در نظر بگیریم. این مقدمه برای این بود که بدونید که در عصر پیامبر صلی الله علیه و سلم، در عصر صحابه هم افرادی بودن که پزشکانی بودن، اطبایی بودن، از مرد و زن، که اینها مشهورن. حارث ابن کلده ثقفی هست، پسرش هست نضر ابن حارث هست، ابن امیرمته تمیمی هست، شمر دل ابن قباب هست و زماد ابن ثعلبه هست که اینها اطبای اون زمان رسول خدا صلی الله علیه و سلم نقل شده از ایشون که اینها اهل طبابت و درمان اینها بودن. در بین زنان هم شفا بنت عبدالله قریشی یا عدوی هست، یکی از کسانی که نقل شده، و رفیده اسلمی هست، ام عطیه انصاری هست و تعداد دیگه که اینها هم با طب اون زمان خودشون آگاهی داشتن. پس شفا دختر عبدالله که عدوی هست و قریشی هست که موضوع درس امروز ما هست، از همین بانوانی است که با طب زمان خودش آگاهی داره. بر همین اساس ما میخوایم نگاه بکنیم که ببینیم چگونه است، به ویژه که اون طبی رو که ایشون باش آشنایی داشت طب نفسی و طب روحی بود و ایشون مشهور بود در همون زمان جاهلیت هم رقیه میزد. رقیه یک نوع درمانیه در واقع که طرف سعی میکنه اون فردی که بیماره تشویق کنه که تفاعل به خیر بزنه، خوبی رو بطلبه، و اسلام هم طبق یه شرایطی این رقیه رو جایز شمرده. یکی این که این رقیه از کلام الله رب العالمین باشه، دو اینکه دعا باشه، فقط مستقیم از خدا باشه برای شفا در بحث این رقیه، سه اینکه معنی این دعایی که میکنی معروف باشه، اینطور نباشه که برخی کتاب‌های دعای عجق و عجق نوشتند و دعاهای که سحر و جادو هست با کلمات پیچیده، نه، این معناش معروف و روشن باشه در زبان عرب. اون دعایی که گفته میشه اون دعا
روشن باشه، حالا چه در اون زبان عربی هست یا در زبان دیگری که بخواد مطرح بشه. بر این اساس خب این شفا بنت عبدالله حضرمی هم شهرت به رقیه کردن داشت و یه سری درمانهایی رو که انجام میداد. ایشون کنیش ام سلیمان بود، همسر ایشون ابی حسمه بود. ابی حسمه با هی جیمی سه نقطه اصطلاحاً ابی حسمه ابن حذیفه غانم قریشی هست که ایشون از همون قبیله عدویه هست که فرزندی داره ایشون به نام سلیمان ابن حسمه که سلیمان هم شخص فاضلی هست، اهل دین هست، اهل نیکی است و در بین رجال اسلام دارای مکانت و ویژگی خاص خودش هست. این صحابی بزرگوار، این بانوی بزرگوار بلند مرتبه و دارای ارزش فراوان در فضل و نیکی خب صحابه شناخته شده بود، دارای عقل بود، دارای خرد خاص خودش بود و از همون کسانی بود که از همون ابتدا در رده سابقین اولین بود که در مکه مسلمان شده بود و خب همین اسلام ایشون که در اسلام مکی هست در فضل و مرتبت ایشون براش کافی هست، یعنی واقعا طبق اون چیزی که الله رب العالمین میگه و جز اولین کسانی هم هست که ایشون به مدینه هجرت میکنه، جز اولین کسانی که با پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم در بین زنان بیعت میکنه و خب ایشون جز افراد نادری بود از زنان قریش که میتونست بنویسه، میتونست بخونه و بالاخره در بین اون زمان زنان اون قوم خودش هم دارای شهرت خاصی بود از نظر سواد و دانش. بر همین خاطر قدرت توان نوشتن و خوندن اینها تونسته بود مواردی رو از علم پزشکی زمان خودش یاد بگیره و به ویژه اون روش‌های درمانی رو که در اون زمان وجود داشت. بر همین اساس پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به ایشون آموزش داده بود که مثلا همین رقیه‌ای رو که برای تب و مثلا افراد دچار تب میشن، دچار حالت روحی میشن، دچار ناراحتی‌های خاصی میشن، مثلا مثل چشم زخم، چیزی دیگه‌ای که در اون زمان مطرح بود و بیماری نمله یک حالاتی بود، چرک‌های در بدن، غدد چرکی پدید میومد به ویژه در پهلوها و حالاتی بود که مثلی که مورچه داره رو بدن گاز میگیره، همینجوری این آثار عفونت اینها چیکار میشد؟ افراد رو اذیت میکرد. یک بیماری خیلی خاصی بود که در اون موقع نقل میشه. حالا پزشکان در اون میگن که یک نوع بیماری پوستیه، در واقع شبیه به اگزما که حالا این نوع حساسیتی که ما تصور کنیم یه نوع آلرژی که امروز اشاره میشه و خب این درد خیلی مشهوری بود در بین عرب و میگفتم که طرف دچار خارش و سوزش میشد، درست عیناً مثل این که داره مورچه بدنش رو گاز میزنه. خب ایشون روش‌های درمان برای این در اون زمان خودش داشت و خب در جاهلیت هم از این روش‌های درمان استفاده میکرد. زمانی که ایشون مسلمان شد و نور اسلام رو خداوند در زندگی ایشون آورد و ایشون تحت هدایت الهی قرار گرفت و تاریکی از جهالت، از خرافات، از اوهام به سوی هدایت و توحید و بندگی اومد، نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم اومد، از ایشون خواست که اجازه بده این روش طبابت خودش رو ادامه بده. ابن قیم رحمت الله علیه نقل میکنه که شفا دختر عبدالله در جاهلیت رقیه میکرد من النمل. البته نوع رقیه‌اش رو نگاه کنید خیلی متفاوت هست با اونچه که متأسفانه برخی فکر میکنن دعا و جادو جنبلایی که صورت میگیره. و زمانی که هجرت کرد و اومد پیش پیامبر بالاخره و در با پیامبر میگه در مکی ایشون بیعت کرده بود، در واقع گفت یا رسول الله کنت ارقی فی الجاهلیت من النمله، من در برابر این بیماری نمله که نوعی بیماری اگزما هست و خارش و پوست و حالت خاصی بود که بدن داشت و آزار میشد، من کار انجام میدادم نوع درمانشو و میخوام به شما نشون بدم که چیکار میکردم. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نشون داد، بعد گفت بعد این دعا رو هم میکردم بالاخره بسم الله دلت حتی تعود من افواهها ولا تضر احدا اللهم اکفی البأس رب الناس. خب اینو داشته باشید دیگه، جاهلیت هم الله رو میشناخت. متاسفانه اومده بودن قالب جاهلیت مبتلا شده بود به شرک، برای الله شریکانی قرار داده بود که اسماعیل مثل عبدالله و اینها نشونه این بود. خدا هم میگه اگه ازشون سوال کنی کی آسمان و زمین رو خلق کرده، کی کشتی رو جریان رو آبها به جریان در میاره، کی باران میفرسته، میگفتن الله الله، حتما میگفتن الله. پس مشکل در شرک قرار بودن. ولی در این دعا ایشون فقط از الله استفاده میکنه، از دعا برای الله. میگه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی ایشون گفت اینجوریه، بعد گفت از یک عودی بود استفاده میکردن که اون عود رو بالاخره میکوبیدند و در اون محل قرار میدادن، مثلا محل نظیفی پاکی میکوبیدند و اون روی یک سنگی با سرکه و اینها قاطی میکردن، روش هایی که در اون موقع طب بود و اون رو اون محل های خارج یا اون حالت پوستی نمله که بیماری که صورت گرفته بود قرار میدادن. این دعا رو هم میخوندن. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم دید در جریان شرکیاتی نیست، بهشون این اجازه رو داد.
جالب اینجاست که ایشون در نزد صحابیات دیگه هم، بانوان دیگه هم دارای مقام و منزلت بود و نکته پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هم خب توجه خاص داشت. ایشون رو متوجه شده بود که دارای چنین فضایل ویژه هست. خب قبل از هجرت ایشون مسلمان شده بود، جز نسل اولیه مهاجرین بود و پیامبر بیعت کرده بود و خب طبیعی هم پیش پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می اومد. پیامبر هم به خانه ایشون رفت و آمد داشت و حتی معروفه که ایشون یک جایی رو برای رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای استراحت پیامبر، نشستن پیامبر اینا قرار داده بود که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می اومد مثلا در اون خونش، در اون محل استراحت میکرد، مثلا دوشکی هر چیزی بود که این رو ایشون تا زمان مروان ابن حکم داشت که بعد مروان ابن حکم این رو از ایشون گرفت حالا یا خرید. شفا نزد همسران پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هم دارای مقام و منزلت بود. به ویژه ایشون نزد ام المؤمنین حفصه رضی الله عنها میرفت و گاهی از ایشون بالاخره سر میزد، ملاقات میکرد. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بهش گفته بود که به همسرش حفصه ضمن این که بالاخره کتابت و نوشتن و یه سری چیزهایی که بالاخره علومی که لازم بود چون ایشون داشت، سواد داشت، بهش یاد بده، روش درمان همین بیماری نملن، این بیماری پوستی رو، هم اگزمایی که خاصی هم که بود، چیکار کنه؟ به ایشون یاد بده. معروفه که میگه دخل علی رسول الله صلی الله علیه و سلم انا عند حفصه، من پیش حفصه بودم، پیامبر اومد گفتش که الا تعلمین هذه حفصه رقیه النمل كما علمتیها الکتابه، آیا نمیخوای به حفصه ام المؤمنین حفصه همین گونه روش درمان نمله رو یاد بدی، همان گونه که مثلا بهش که نوشتن و خوندن رو یاد میدی؟ بر همین اساس پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خب برای ایشون احترام قائل بود، خونه برای ایشون و همسرش فرزندش سلیمان ابن حسمه قرار داده بود در مدینه و در زمان عمر فاروق رضی الله عنه هم ایشون دارای مقام و منزلت ویژه‌ای بود که بالاخره به خاطر این جزو شخصیت‌های رده اول اسلام بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم بهشون توجه داشت و جالب اینه که عمر در بعضی از امور بازار رو هم به همین شفا بنت عبدالله عدوی یا قریشی داده بود که ایشون بررسی بکنه مسائل بازار، قیمت بازار و کالاهای بازار رو که تقلب نشه. یعنی میشه گفت یک مسئولیتی از امور صنفی در بخش خرید و فروش رو در بازار به ایشون داده بود. خب این نشون میده که زنان و بانوان چقدر دارای اهمیت و ارزش هستن و عمر رضی الله عنه چه نگاهی نسبت به اینها داره و این خیلی مهم هست که نقل شده. ایشون نقل میکنه میگه عمر رضی الله عنه من رو دنبال من فرستاد که باربن کار داشت و میخواست به من بالاخره هدیه‌ای بده. من هم رفتم نزد عمر. نگاه کنید نکات خیلی زیباست. میگه من رفتم نزد عمر، دیدم که جلوی در خونه عمر عاتکه بنت اسید ابن ابوالعیس یا اویس هم اونجا هست رضی الله عنها، دیدم اونم اونجا هست و ما با هم صحبت کردیم تا بالاخره پیش سر عمر خلوت شد، ما رفتیم دیدن عمر. عمر اینجا بود که خواست یک پارچه‌ای رو به من داد و یک مثلا هدیه‌ای، پارچه‌ای، امتیال لباسی، هر چی بود، یک چیزی رو هم مشابهتاً به اون داد و خب اون چیزی که به اون داده بود خب بهتر و ارزشمندتر بود. ولی اون بعد از من مسلمان شده بود، من رو به عمر کردم، بعد حالا در چه شرایطی بود، گفتم عمر نگاه کن، من قبل از ایشون مسلمان شدم و من دختر عموی تو هستم و خب تو دنبال من فرستادی و برای اینکه هدیه بدی، حالا اون هم که با اومده بود با تو کاری داشت، به این هم هدیه دادی، هدیه بهتر مثلا. گفت نگاه کن من شفا اون رو از تو ارزشمندتر ندونستم برای هدیه، مگر اینکه اون نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم محبوب تر بود. حالا به هر دلیلی بود من خواستم که من وفا کرده باشم به رسول خدا صلی الله علیه و سلم. نگاه کنید این نگاهی که شفا مثلا داره نسبت به حضرت عمر مانع از این نمیشه که خدای نکرده مثلا از عمر بخواد به خیر و نیکی نقل نکنه. معروف هست مثلا شفا از تقوای حضرت عمر تعریف میکنه، در یک جریانی میبینه بله جوانهایی هستن که خودشون یه جوری دارن راه میرن که نشون بدن زهد و تقوا دارن، کلماتشون رو آرام آرام با یک حالتی نقل میکنن که مثلا خوف خدا دارن فلان. بعد میگه شما چی فکر کردید؟ این چه حالتی که شما دارید؟ این شفا بنت عبدالله نقل میکنه وقتی این جوونا رو میبینه، مردم میگن بابا اینها نساکن، اهل عبادتن. بعد ایشون میگه بابا عمر وقتی صحبت میکرد طوری صحبت میکرد که صحبتش کاملا همه بشنون، واضح و روشن. حالا این ادا در میارن، صداهاشون یواش یواش میخوان ادای تقوا در بیارن. این چه حالتیه؟ عمر وقتی راه میرفت تند راه میرفت، وقتی راه میرفت تند راه میرفت. اینا یواش یواش مثل چی خودشونو میخوان مثل مارمولکا ادا در بیارن که ما با تقواییم.
و بله وقتی عمر کسی هم تنبیه میکرد همینطور میزد که بالاخره طرف دردش رو هم بکشه اگه جرمی میکرد. و هو والله عمر الناسک حقا، این عمر بود که اهل عبادت و نسک و اینها بود به حق، نه اینایی که شماها امروز ادا در میارید، ادای زهاد میخواید در بیارید که زاهد هستید. و بالاخره عمر هم که درود الله هم بر عمر و هم بر شفا و هم اصحاب یاران پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم باد، میرفته از شفا سر میزده، حالشون میپرسیده، از همسرش، فرزندش، و اونها رو به خیر و نیکی هم دعوت میکرده. نقل شده که یه روز عمر رفت خونه ایشون، بالاخره ماه رمضان بود و تو خونهشون دید که بالاخره دوتا از مهمانهاشون خوابیدن، بعد از نماز صبح بود و اینا نیومده بودن نماز صبح، جماعت نخونده بودن. عمر گفت داستان اینها چیه؟ گفتن که عمر اینها تا صبح، همون شب رمضان بوده، بالاخره تا صبح عبادت کردن، اذان صبح که شده نماز خوندن خوابیدن، نیومدن برای عمر که برای نماز جماعت. عمر میگه نگاه کنید، احب الیه، نزد من محبوب تره که من در شب نماز بخونم و بخوابم دیگه، واسه نماز شب بلند نشم، به شرط اینکه من بتونم نماز جماعت صبحم بخونم. این دیگه فقاهت نیست که تو تا صبح عبادت کنی و از نماز جماعت صبح بیفتی. و این سخن عمر کاملا دلالت میکنه بر حقیقت. بالاخره روایاتی رو هم شفا بنت عبدالله عدوی از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نقل کرده که مهمترین روایتی که میخوام اینجا براتون بگم با اینکه وقت ما رفته، ایشون میگه از برترین اعمال سوال شد، میگه ایمان بالله و جهاد فی سبیله و حج مبرور، که اشاره بر ایمان در خدا میکنه از برترین اعمال که ایمان واقعی و جهاد در راه الله رب العالمین و حجی که خداوند اونو برگزینه. نقل شده که شفا بنت عبدالله حضرمی در سال 20 هجری از دنیا رفت که خداوند راضی باد از همه این بزرگواران. تا برنامه دیگه و درس دیگه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. خداوند یار و نگهدارتون.